به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل دوم. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، میخواستم به خاطر گوش کردن ویدیوهای قبلی از شما تشکر کنم و از شما همراهان عزیز کانال متاترون میخواهم در صورتی که کتاب مورد نظری میخواهید خوانده شود، در قسمت نظرات هم نظرات ارزشمندتان را، همین که اسم کتابی را که میخواهید خوانده شود به همراه نویسنده آن برای ما کامنت کنید. در صورت امکان حتما خوانده می شود. امیدوارم تا اینجا توانسته باشم نقشی در اصلاح سبک مالی شما عزیزان ایفا کرده باشم. با تشکر کانال متاترون لطفاً لایک فراموش نشود. ذهن خود شما چگونه کار می کند؟ شما ذهن دارید و باید یاد بگیرید که چگونه از آن استفاده کنید. ذهن شما دو سطح دارد، سطح آگاهانه یا منطقی و سطح ناخودآگاه یا غیر منطقی. شما با ذهن آگاه خود فکر می کنید و هر آنچه که به طور عادی فکر می کنید در ذهن ناخودآگاه شما فرو می رود که متناسب با ماهیت افکار شما ایجاد می شود. ذهن ناخودآگاه شما محل احساسات شما و ذهن خلاق است. اگر فکر می کنید خوب است، خوبی را به دنبال دارد. اگر شما فکر می کنید بد است، بدی را به دنبال خواهد داشت. این روشی است که ذهن شما از آن استفاده می کند. نکته اصلی که باید به خاطر بسپارید این است که وقتی ذهن ناخودآگاه ایده ای را قبول کرد، شروع به اجرای آن می کند. این یک حقیقت جالب و ظریف است که قانون ذهن ناخودآگاه برای ایده های خوب و بد به طور یکسان عمل می کند. این قانون وقتی به روش منفی اعمال شود، دلیل شکست، ناامیدی و ناراحتی است. با این حال وقتی تفکر عادی شما هماهنگ و سازنده است، سلامتی، موفقیت و شکوفایی کامل را تجربه می کنید. وقتی شروع به فکر کردن و احساس درست می کنید، آرامش خاطر و جسمی سالم اجتناب ناپذیر است. هر آنچه را که از نظر ذهنی ادعا می کنید و احساس می کنید واقعی است، ذهن ناخودآگاه شما تجربه شما را میپذیرد و به ذهن میسپارد. تنها کاری که لازم است برای شما انجام شود این است که ذهن ناخودآگاه شما ایده شما را بپذیرد و قانون ذهن ناخودآگاه خود شما سلامتی، آرامش یا موقعیت مورد نظر شما را به ارمغان میآورد. شما دستور یا فرمان را می دهید و ذهن ناخودآگاه شما صادقانه ایده ای را که تحت تاثیر قرار گرفته است تولید می کند. قانون ذهن شما این است که شما با توجه به ماهیت فکر یا ایده ای که در ذهن آگاه خود دارید از ذهن ناخودآگاه خود واکنش یا پاسخی دریافت خواهید کرد. روانشناسان و روانپزشکان خاطر نشان می کنند که وقتی افکار به ذهن ناخودآگاه شما منتقل می شود، برداشت ها از سلول های مغز ایجاد می شود. به محض اینکه ذهن ناخودآگاه شما هر ایده ای را بپذیرد، بلافاصله عملی می شود. این مجموعه با همکاری ایده ها کار می کند و از هر اندکی از دانش که در طول زندگی خود جمع کرده اید برای رسیدن به هدف استفاده می کند. این از قدرت، انرژی و خرد بی نهایت درون شما استفاده می کند. این همه قوانین طبیعت را برای رسیدن به مسیر خود ردیف می کند. به نظر می رسد گاهی اوقات راه حل فوری برای مشکلات شما ایجاد می شود، اما در بعضی مواقع ممکن است روزها، هفته‌ها یا بیشتر طول بکشد. راه‌های آن کشف گذشته است. اصلاحات آگاهانه و ناخودآگاه متفاوت است.
باید به یاد داشته باشید که اینها دو ذهن نیستند. آنها فقط دو حوزه فعالیت در یک ذهن هستند. ذهن آگاه شما ذهن استدلالگر است. این مرحله از ذهن است که انتخاب می کند. به عنوان مثال شما کتاب، خانه و شریک زندگی خود را انتخاب می کنید. شما تمام تصمیمات خود را با ذهن آگاه خود میگیرید. از طرف دیگر بدون هیچ انتخاب آگاهانه ای از طرف شما، قلب شما به طور خودکار کار می کند و روند هضم، گردش خون، تنفس توسط ذهن ناخودآگاه شما از طریق فرایندهای مستقل از کنترل آگاهانه شما انجام می شود. ذهن ناخودآگاه شما آنچه تحت تاثیر آن قرار می‌گیرد یا آنچه آگاهانه باور دارید را می‌پذیرد. این کار مانند ذهن آگاه شما دلیل نمی‌آورد و با شما بحث نمی‌کند. ذهن ناخودآگاه شما مانند خاکی است که هر نوع بذر را خوب یا بد می‌پذیرد. افکار شما فعال هستند و ممکن است به بذر تشبیه شوند. افکار منفی و مخرب همچنان در ذهن ناخودآگاه شما منفی عمل می کند و در زمان مناسب به تجربه بیرونی تبدیل خواهد شد که با آنها مطابقت دارد. به یاد داشته باشید ذهن ناخودآگاه شما در اثبات خوب یا بد بودن، درست یا غلط بودن افکار شما فعالیت نمی کند، اما با توجه به ماهیت افکار یا پیشنهادات شما پاسخ می دهد. به عنوان مثال، اگر آگاهانه چیزی را درست تصور کنید، حتی اگر ممکن است نادرست باشد، ذهن ناخودآگاه شما آن را درست می‌پذیرد و نتیجه می‌دهد. نتیجه‌ای که لزوماً باید دنبال شود، زیرا آگاهانه آن را درست می‌داند. آزمایشات بیشمار روانشناسان و دیگران بر روی افراد در حالت هیپنوتیزم نشان داده است که ذهن ناخودآگاه قادر به انتخاب و مقایسه که برای یک روند استدلال لازم است نیست. آنها بارها و بارها نشان دادند که ذهن ناخودآگاه شما هر پیشنهادی را قبول می کند، هرچند نادرست باشد. پس از پذیرفتن هر پیشنهادی مطابق با ماهیت پیشنهادی پاسخ می دهد. برای نشان دادن توانایی ذهن ناخودآگاه شما در تلقین، اگر یک هیپنوتیزور تمرین کرده به یکی از سوژه های خود پیشنهاد دهد که او ناپلئون بناپارت است یا حتی یک گربه یا سگ، او قسمتی از بازی را با دقت غیر قابل تکراری بازی می کند. شخصیت او فعلا تغییر می کند. او خودش را هرچه امپراتور به او بگوید باشد باور می کند. یک هیپنوتیزور ماهر ممکن است به یکی از دانش آموزان خود در حالت هیپنوتیزم پیشنهاد کند که پشت او می‌خارد، به دیگری بگوید که خون دماغ شده است، به شخص دیگر بگوید او یک مجسمه مرمر است، به کس دیگر بگوید در حال یخ زدن است و دما زیر صفر است. هر کس از خط پیشنهادی خاص خود پیروی خواهد کرد، کاملا از همه اطرافش که مربوط به ایده او نیست غافل است. این تصاویر ساده تفاوت بین ذهن استدلالگر آگاهانه و ذهن ناخودآگاه شما را به تصویر می کشد که غیر شخصی و غیر انتخابی است و هرچه ذهن آگاه شما درست می پندارد به عنوان واقعیت می پذیرد. از این رو انتخاب افکار، ایده ها و مقدمات که روح شما را برکت و التیام می بخشد به آن الهام می دهد و پر از شادی می کند. مهم است. اصلاحات ذهن عینی و ذهن روشن شده است. ذهن آگاه شما گاهی اوقات به عنوان ذهن عینی شما شناخته می شود، زیرا با اشیای ظاهری سر و کار دارند. ذهن عینی شناخت جهان عینی را در بر می گیرد. رسانه مشاهده آن 5 حس جسمی شماست. ذهن عینی شما راهنما و مدیر شما در تماس با محیط شما است. شما از طریق حواس 5گانه خود دانش کسب می کنید. ذهن عینی شما از طریق مشاهده، تجربه و آموزش می آموزد. همانطور که قبلا اشاره شد، بزرگترین عملکرد ذهن عینی استدلال است.
فرض کنید شما یکی از هزاران توریستی هستید که سالیانه به لس آنجلس می آیید. شما می توانید به این نتیجه برسید که بر اساس مشاهدات شما از پارک ها، باغ های زیبا، ساختمان های باشکوه و خانه های دوست داشتنی این شهر زیبا است. این عملکرد ذهنی عینی شماست. ذهن ناخودآگاه شما اغلب به عنوان ذهن ذهنی شما نامیده می شود. ذهن ذهنی شما شناخت محیط اطراف خود را به معنای مستقل از حواس پنجگانه انجام می دهد. ذهن ذهنی شما با شهود درک می کند. این مکان احساس شما و انبار حافظه است. ذهن ذهنی شما بالاترین عملکردهای خود را هنگامی انجام می دهد که حواس عینی شما دچار انحطاط شود. در یک کلام این هوش است که وقتی ذهن عینی به حالت تعلیق یا در حالت خواب آلوده در می آید ظاهر می شود. ذهن ذهنی شما بدون استفاده از اندامهای طبیعی بینایی می‌بیند. ظرفیت روشنبینی و بصیرت دارد. ذهن ذهنی شما می‌تواند بدن شما را درک کند، به سرزمین‌های دور سفر کند و اطلاعاتی را بارها با دقیق‌ترین و صادق‌ترین شخصیت بازگرداند. از طریق ذهن ذهنی خود می توانید افکار دیگران را بخوانید، محتوای پاکت‌های مهر و موم شده و گاو صندوق‌های بسته را بخوانید. ذهن ذهنی شما توانایی درک اندیشه‌های دیگران را بدون استفاده از ابزار عادی ارتباطی دارد. خیلی مهم است که ما تعامل ذهن عینی و ذهنی را برای یادگیری هنر واقعی دعا درک کنیم. ذهن ناخودآگاه نمیتواند مانند ذهن خودآگاه شما استدلال کند. ذهن ناخودآگاه شما نمیتواند بحث برانگیز باشد. از این رو اگر پیشنهادهای اشتباهی به آن بدهید، آنها را درست میپذیرد و ادامه میدهد تا آنها به عنوان شرایط، تجربیات، رویدادها به سرانجام برسند. همه چیزهایی که برای شما اتفاق افتاده اند بر اساس افکار متأثر از ذهن ناخودآگاه شما از طریق اعتقاد هستند. اگر مفاهیم غلطی را به ذهن ناخودآگاه خود منتقل کرده اید، روش مطمئن غلبه بر آنها تکرار افکار سازنده و هماهنگ است که به طور مکرر تکرار می شوند که ذهن ناخودآگاه شما آنها را می پذیرد. بنابراین عادات فکری و زندگی جدید و سالم را برای ذهن ناخودآگاه شما شکل می دهد، زیرا ذهن ناخودآگاه شما جای عادت است. تفکر عادی ذهن آگاه شما شیارهای عمیقی در ذهن ناخودآگاه شما ایجاد می کند. اگر افکار عادی شما هماهنگ، صلح‌آمیز و سازنده باشند، این برای شما بسیار مطلوب است. اگر به ترس، نگرانی و سایر اشکال مخرب فکر فرو رفته اید، راه حل این است که قادر مطلق ذهن ناخودآگاه خود را بشناسید و فرمان آزادی، خوشبختی و سلامتی کامل را صادر کنید. ذهن ناخودآگاه شما با خلاقیت و یکسان بودن با منبع الهی خود در ایجاد آزادی و سعادت که شما به طور جدی تصمیم گرفته اید پیش خواهد رفت. قدرت فوق‌العاده تلقین. اکنون باید درک کنید که ذهن آگاه شما نگهبان دروازه است و عملکرد اصلی آن محافظت از ذهن ناخودآگاه شما در برابر برداشت‌های غلط است. شما اکنون از یکی از قوانین اساسی ذهن آگاه هستید. ذهن ناخودآگاه شما قابل تلقین است. همانطور که می‌دانید ذهن ناخودآگاه شما مقایسه نمی‌کند یا تضاد ایجاد نمی‌کند و همچنین استدلال نمی‌کند و خودش فکر نمی‌کند. این عملکرد اخیر به ذهن آگاه شما تعلیق دارد. این به سادگی به برداشت‌هایی که ذهن آگاه شما به آن داده است واکنش نشان می‌دهد. این اولویت یک عمل را نسبت به روش دیگر نشان نمی‌دهد.
در زیر نمونه کلاسیک از قدرت فوق‌العاده تلقین است. فرض کنید به یک مسافر با ظاهر ترسو در کشتی نزدیک شده اید و چیزی شبیه این به او میگویید: شما خیلی مریض به نظر می آیید. چقدر رنگ پریده هستید. احساس می کنم که دریا زده شده اید. بگذارید به شما تا کاپیتانتان کمک کند. مسافر رنگ پریده می شود. تلقین شما در مورد دریا خود را با ترس و پیشبینی های خودش مرتبط می کند. او کمک شما را تا اسکله قبول می کند و در آنجا تلقین منفی شما که توسط وی پذیرفته شده محقق می شود. واکنش های مختلف به همان تلقین. درست است که افراد مختلف به دلیل شرطی شدن ذهن ناخودآگاه یا اعتقادشان به روش‌های مختلفی به یک تلقین واکنش نشان می‌دهند. به عنوان مثال، اگر پیش یک ملوان در کشتی بروید و با دلسوزی به او بگویید: عزیزم، خیلی خوب به نظر نمی‌رسی، مریض نیستی، به نظر من انگار دریا زده شده ای. با توجه به خلق و خویش یا به شوخی شما می‌خندد یا یک واکنش کمی را نشان می‌دهد. تلقین شما در این مورد نشنیده گرفته شد، زیرا تلقین شما در دریا در ارتباط با مصونیت خودش از آن بود. بنابراین نه ترس یا نگرانی، بلکه اعتماد به نفس را فرا می‌خواند. فرهنگ لغت میگوید تلقین یک عمل یا نمونه ای از قرار دادن چیزی در ذهن فرد است. روند ذهنی که توسط تفکر یا ایده تلقین شده شما را سرگرم می کند، به شما می قبولاند یا به مرحله اجرا می گذارد. باید به یاد داشته باشید که یک تلقین برخلاف میل ذهن آگاه نمی تواند چیزی را به ذهن ناخودآگاه تحمیل کند. به عبارت دیگر، ذهن آگاه شما قدرت رد تلقین داده شده را دارد. در مورد ملوان، او هیچ ترسی از دریانوردی نداشت. او خود را نسبت به مصونیت خود متقاعد کرده بود و این تلقین منفی کاملا قدرت برانگیختن ترس را نداشت. تلقین دریازدگی به مسافر دیگر ترس مستقیم او از دریازدگی را برانگیخت. هر یک از ما ترس‌های درونی، اعتقادات و عقاید خاص خود را داریم و این مفروضات درونی بر زندگیمان حاکم هستند. یک تلقین به خودی خود قدرت ندارد مگر اینکه از نظر ذهنی توسط شما پذیرفته شود. این امر باعث می شود تا قدرت ناخودآگاه شما به روشی محدود و محصور با توجه به ماهیت تلقین جریان یابد. چگونه بازوی خود را از دست داد؟ من هر 2 یا 3 سال یک سری سخنرانی در انجمن حقیقت لندن در کاکستون هال برگزار می کنم. این انجمنی است که من چندین سال پیش تأسیس کردم. دکتر اولیان فلت مدیر درباره مقاله‌ای به من گفت که در روزنامه‌های انگلیسی با قدرت تلقین مطرح شد. این تلقینی است که یک شخص در طی مدت حدود 2 سال به ذهن ناخودآگاه خود داد. من بازوی راست خود را می‌دهم تا ببینم دخترم بهبود یافته است. به نظر می رسید که دخترش نوعی مشکل شدید آرتروز همراه با نوعی بیماری پوستی غیر قابل درمان دارد. معالجه پزشکی نتوانسته بود شرایط را تسکین دهد و پدر اشتیاق شدیدی به بهبودی دخترش داشت و خواسته خود را در کلماتی که فقط نقل شد بیان کرد. دکتر گفت که مقاله روزنامه اشاره کرده است که یک روز خانواده سوار ماشین شده بودند که ماشین آنها با ماشین دیگر برخورد کرد. بازوی راست پدر از ناحیه شانه قطع شد و بلافاصله آرتروز و بیماری پوستی دختر از بین رفت. شما باید اطمینان حاصل کنید که به ذهن ناخودآگاه خود تلقین کنید که باعث بهبود، برکت، تعالی و الهام بخشیدن از همه راه‌های شما می شود. به یاد داشته باشید که ذهن ناخودآگاه شما نمی تواند شوخی کند. آنچه را که می گویید عملی می کند. چگونه تلقین به خود ترس را از بین می برد؟
تصاویری از تلقین به خود به معنای تلقین چیزی مشخص و خاص برای خودش است. هربرت پارکین در دفترچه راهنمای عالی تلقین به خود، هربرت پارکین تلقین به خود لندن فاولر حادثه زیر را ثبت می کند. این یک جنبه سرگرم کننده دارد، به طوری که شخصی آن را به یاد می آورد. یک بازدید کننده از نیویورک در شیکاگو به ساعت خود نگاه می کند که 1 ساعت جلوتر از ساعت شیکاگو تنظیم شده است و به یکی از دوستان شیکاگو می گوید ساعت 12 است. با توجه به تفاوت زمان بین شیکاگو و نیویورک به شخص اهل نیویورک می گوید که او گرسنه است و باید به نهار برود. تلقین به خود ممکن است برای از بین بردن ترس‌ها و سایر شرایط منفی استفاده شود. از یک خواننده جوان دعوت شد تا در یک آزمون هنری شرکت کند. او مشتاقانه منتظر مصاحبه بود، اما در 3 مورد قبلی به دلیل ترس از شکست سختی خورده بود. این خانم جوان صدای بسیار خوبی داشت، اما با خود می گفت وقتی زمان آواز خواندن من برسد شاید آنها از من خوششان نیاید. ذهن ناخودآگاه وی این تلقین منفی به خود را به عنوان درخواست پذیرفت و به تجلی آنها پرداخت و آنها را در تجربه خود آورد. دلیل این امر تلقین به خود به صورت غیر ارادی است، یعنی افکار ترس خاموش که احساساتی و ذهنی شده بود. او با تکنیک زیر بر آن غلبه کرد. 3 بار در روز به تنهایی به اتاق می رفت، راحت روی صندلی راحتی می نشست و بدنش را آرام می کرد، چشمانش را می بست. او ذهن و بدن خود را به بهترین شکل ممکن سبک می کرد. سکون جسمی به انفعال ذهنی کمک می کند و ذهن را در برابر تقلید پذیرا می کند. او با گفتن من آواز زیبایی می خوانم، خوش‌ذوق، سرحال، با اعتماد به نفس و آرام هستم، با این تلقین مقابله کرد. او این جمله را به آرامی، بی سر و صدا و با احساس از 5 تا 10 بار در هر نشست تکرار کرد. او هر روز 3 جلسه نشست داشت و یکی بلافاصله قبل از خواب بود. در پایان 1 هفته او کاملا آماده و مطمئن بود. وقتی دعوت به آزمون هنری فرا رسید و یک ممیزی قابل توجه و فوق‌العاده را ارائه داد. چگونه او حافظه خود را بازیابی کرد؟ خانمی 75 ساله عادت داشت با خودش بگوید من حافظه‌ام را از دست می دهم. او این روش را معکوس کرد و چندین بار در روز به صورت زیر عمل تلقین به خود را انجام داد. حافظه من از امروز به بعد در هر بخش بهبود می‌یابد. من همیشه هر آنچه را که لازم دارم در هر لحظه از زمان و هر نقطه از مکان بدانم به یاد می‌آورم. برداشت‌های دریافتی واضح‌تر و مشخص‌تر خواهند بود. من آنها را به طور خودکار و با سهولت حفظ خواهم کرد. هر آنچه را که می‌خواهم به یاد بیاورم بلافاصله به شکل صحیح در ذهن من ظاهر می‌شود. من هر روز به سرعت پیشرفت می‌کنم و خیلی زود حافظه من بهتر از آن خواهد بود که قبلاً بوده است. در پایان 3 هفته حافظه او به حالت عادی بازگشت و او بسیار خوشحال شد. چگونه او بر خوی بد غلبه کرد؟ بسیاری از مردمی که از بدخلقی و خوی بد شکایت داشتند بسیار مستعد ابتلا به تلقین به خود بودند و نتایج خارق‌العاده ای را با استفاده از عبارات 3 یا 4 بار در روز، صبح و ظهر و شب قبل از خواب به مدت حدود 1 ماه به دست آوردند. از این پس من خوش اخلاق‌تر می شوم. شادی، خوشبختی و نشاط اکنون در حال تبدیل شدن به حالت عادی ذهن من هستند. هر روز بیشتر و بیشتر دوست داشتنی فهمیده می شوم. اکنون در حال تبدیل شدن به مرکز خوشرویی و حسن نیت برای همه کسانی هستم که با من هستند. با آنها شوخی های خوب می کنم. این روحیه شاد، خوشحال و سرحال
اکنون در حال تبدیل شدن به حالت نرمال و طبیعی ذهن من است. من خوشحال هستم. قدرت سازنده و مخرب تلقین. برخی از تصاویر و نظرات در مورد تلقین از شخص دیگری است. در همه اعصار قدرت تلقین در هر دوره از زمان و در هر کشور از زمین در زندگی و اندیشه انسان نقش داشته است. در بسیاری از نقاط جهان این قدرت کنترل دین است. از تلقین می توان برای نظم و انضباط و کنترل خود استفاده کرد، اما می تواند برای کنترل و فرمان دادن به دیگران که قوانین ذهنی را نمی دانند نیز به کار برد. در شکل سازنده آن فوق‌العاده و با شکوه است. از جنبه‌های منفی آن یکی از مخربترین الگوهای واکنش ذهن است که منجر به بدبختی، شکست، رنج، بیماری و فاجعه می شود. آیا هر یک از این موارد را پذیرفته اید؟ از زمان نوزادی به اکثر ما تلقین‌های منفی زیادی شده است. ما که نمی‌دانستیم چگونه آنها را خنثی کنیم، به طور ناخودآگاه آنها را پذیرفتیم. در اینجا برخی از پیشنهادات منفی آورده شده است. شما نمی‌توانید، شما هرگز به هیچ چیزی نمی‌رسید. شما نباید، شما شکست خواهید خورد. شما فرصتی پیدا نکردید. همه شما اشتباه می‌کنید. هیچ فایده‌ای ندارد. این چیزی نیست که شما می‌دانید، بلکه کسی است که می‌شناسید. دنیا نابود می‌شود. چه فایده؟ هیچ کس اهمیتی نمی‌دهد. این خیلی سخت تلاش نمی کند. تو الان خیلی پیر شده ای. اوضاع بدتر و بدتر می شود. زندگی یک زنگزنی بی پایان است. عشق برای پرندگان است. فقط شما نمی توانید برنده شوید. خیلی زود ورشکست می شوید. مراقب باشید ویروس می گیرید. شما نمی توانید به ذهن خود اعتماد کنید و غیره. مگر اینکه در بزرگسالی از تلقین به خود سازنده که یک روش درمانی جبران کننده است استفاده کنید. برداشت‌هایی که در گذشته از شما میشد میتواند باعث الگوی رفتاری شود که باعث ناکامی در زندگی شخصی و اجتماعی شما شود. تلقین به خودی وسیله است که شما را از شر شرطی شدن کلامی منفی آزاد می کند که در غیر این صورت ممکن است الگوی زندگی شما را مخدوش کند و عادتهای خوب را با مشکل مواجه سازد. شما می توانید تلقین‌های منفی را خنثی کنید. هر روز کاغذ را بردارید و می توانید 10 مورد را بخوانید که می توانید بذر بیهودگی، ترس، نگرانی، اضطراب، عذاب قریب الوقوع را بکارید. در صورت پذیرش شما این افکار ترس باعث از بین رفتن اراده زندگی شما می شود. با دانستن اینکه می توانید با دادن تلقین به خود سازنده به ذهن ناخودآگاه خود همه این تلقین‌های منفی را رد کنید. با تمام این ایده‌های مخرب مقابله می‌کنید. به طور منظم تلقین‌های منفی که افراد به شما می‌دهند را بررسی کنید. شما مجبور نیستید تحت تاثیر تلقین مخرب قرار بگیرید. همه ما در دوران کودکی و نوجوانی از آن رنج برده‌ایم. اگر به گذشته نگاه کنید می‌توانید به راحتی یادآوری کنید که والدین، دوستان، اقوام، معلمان، همکاران در مشارکت تلقین‌های منفی سهیم بودند. مواردی که به شما گفته شد را مطالعه کنید و متوجه خواهید شد که بیشتر موارد در قالب تبلیغات بوده است. هدف از بسیاری از گفته‌ها کنترل شما یا ایجاد ترس در شما بود. این فرایند در هر خانه، اداره، کارخانه و باشگاهی ادامه دارد. خواهید فهمید که بسیاری از این تلقین‌ها به منظور ایجاد تفکر، احساس و عمل مطابق با خواسته دیگران و به طریقی است که به نفع آنها باشد. چگونه میتوان تلقین یک نفر را از بین برد؟
در اینجا تصویری از یکی از اقوام من نزد یک ساحر در هند رفت که به او گفت که قلب بدی دارد و پیش بینی کرد که در ماه جدید خواهد مرد. او شروع به گفتن این پیش بینی به همه اعضای خانواده‌اش کرد و وصیت‌نامه خود را ترتیب داد. این تلقین قدرتمند به ذهن ناخودآگاه او وارد شد، زیرا وی آن را کاملا پذیرفت. یکی از بستگانم نیز به من گفت که اعتقاد بر این است که این ساحر دارای برخی قدرت‌های غیب است و او می‌تواند به شخص آسیب برساند یا فایده‌ای داشته باشد. او همانطور که پیش بینی شده بود نمی‌دانست که علت مرگ خودش است. او درگذشت. فکر می‌کنم بسیاری از ما داستان‌های احمقانه، مضحک و خرافی مشابهی را شنیده‌ایم. بگذارید با توجه به دانش خود از نحوه کار ذهن ناخودآگاه به آنچه اتفاق افتاده نگاه کنیم. ذهن آگاه و منطقی انسان هرچه را باور داشته باشد، ذهن ناخودآگاه میپذیرد و به آن عمل میکند. قوم و خویش من وقتی به دیدار فالگیر رفت خوشحال، سالم، با نشاط و قوی بود. فالگیر به او یک تلقین بسیار منفی داد که وی پذیرفت. او وحشت می‌کرد و دائما به این واقعیت می‌پرداخت که می‌خواهد در ماه جدید بمیرد. او ادامه داد تا این موضوع را به همه بگوید و برای پایان زندگی آماده شد. این فعالیت در ذهن خودش اتفاق افتاد و فکر خودش دلیل آن بود. او به اصطلاح مرگ خود را، یا بهتر بگویم تخریب بدن فیزیکی با ترس و انتظار از پایان زندگی خود را به وجود آورد. زنی که مرگ او را پیش بینی کرد نیرویی بیش از سنگ‌ها و چوب‌های مزرعه نداشت. تلقین او قدرتی ایجاد یا خاتمه دادن به تلقین را نداشت. اگر او قوانین ذهن خود را می‌دانست، تلقین منفی را کاملا رد می‌کرد و از توجه به سخنان وی امتناع می‌ورزید. زیرا در قلب خود می‌دانست که تحت کنترل اندیشه و احساس خودش است، مانند پیکان‌های حلبی که به سمت یک کشتی جنگی هدایت می‌شدند. پیشگویی او می‌توانست بدون آسیب رساندن به او کاملاً خنثی و پخش شود. تلقین‌های دیگران به خودی خود مطلقاً هیچ قدرتی بر شما ندارند جز نیرویی که از طریق افکار خود به آنها می‌دهید. شما باید رضایت ذهنی خود را بدهید. شما باید فکر کنید، سپس این فکر شما می‌شود و شما فکر می‌کنید. به یاد داشته باشید شما توانایی انتخاب را دارید. زندگی را انتخاب کنید، عشق را انتخاب کنید، سلامتی را انتخاب کنید، پرباری را انتخاب کنید. قدرت یک پیش‌فرض عمده فرض شده. ذهن شما مانند یک قضیه منطقی کار می کند. این بدان معناست که ذهن آگاه شما هر پیش‌فرض عمده ای را فرض می کند. نتیجه گیری می کند که ذهن ناخودآگاه شما در مورد هر سوال یا مسئله خاصی در ذهن شما به وجود می آید. اگر فرض شما درست باشد، نتیجه گیری باید درست باشد. مانند مثال زیر: هر فضیلتی ستودنی است. مهربانی یک فضیلت است. بنابراین مهربانی ستودنی است. مثال دیگر به شرح زیر است: همه چیزهای شکل گرفته تغییر می کنند و می روند. اهرم مصر چیزهای شکل گرفته هستند. بنابراین روزی اهرم‌ها از بین می روند. از گزاره اول به عنوان پیش‌فرض عمده یاد می شود و نتیجه گیری صحیح باید لزوماً از پیش‌فرض صحیح پیروی کند. یک استاد دانشگاه که در برخی از سخنرانی‌های علم ذهن من در ماه می 1962 در تاون هال نیویورک شرکت کرد به من گفت:
همه چیز در زندگی من آشفته است و من سلامتی، ثروت و دوستانم را از دست دادم. به هر چیزی که دست میزنم اشتباه است. من برای او توضیح دادم که باید یک پیش‌فرض اصلی در تفکرش ایجاد کند که هوش بی‌نهایت ذهن ناخودآگاه او را از نظر روحی، روانی و مادی راهنمایی، هدایت و پیشرفت کند. سپس ذهن ناخودآگاه وی به طور خودکار او را عالمانه در سرمایه گذاری ها، تصمیم گیری ها هدایت می کند و همچنین بدن را بهبود می بخشد، ذهن او را به آرامش و آسایش باز می گرداند. این استاد تصویری کامل از روشی که میخواست زندگیش باشد تنظیم کرد و این پیش‌فرض اصلی او بود: هوش بی‌نهایت من را در همه راه‌هایم راهنمایی و هدایت می‌کند. سلامتی کامل مال من است و قانون هماهنگی در من کار می‌کند. زیبایی، عشق، آرامش و فراوانی مال من است. اصل عمل صحیح و نظم الهی بر زندگی من حاکم است. من می‌دانم که اصل اصلی من بر اساس حقایق ابدی زندگی است و من می‌دانم، احساس می‌کنم و باور دارم که ذهن ناخودآگاه من با توجه به ماهیت تفکر ذهن آگاهانه من پاسخ می‌دهد. وی برای من چنین نوشت: من جمله‌های بالا را آرام، بی صدا و عاشقانه چند بار در روز تکرار می کردم و می دانستم که آنها در عمق ذهن ناخودآگاه من فرو می روند و نتایجی را به همراه داشت. من از مصاحبه‌ای که به من دادید بسیار ممنونم و می خواهم اضافه کنم که تمام بخش‌های زندگی من به سمت بهتر شدن تغییر می کند. این جواب می دهد. حالت ناخودآگاه بحث برانگیز نیست. ذهن ناخودآگاه شما کاملا خردمندانه است و پاسخ همه سوالات را می داند. با شما بحث نمی کند یا با شما صحبت نمی کند، نمی گوید شما نباید مرا تحت تاثیر قرار دهید. به عنوان مثال وقتی می گویید من نمی توانم این کار را انجام دهم، من الان خیلی پیر شدم، من نمی توانم این تعهد را برآورده کنم، من در مسیر اشتباهی به دنیا آمدم، من یک سیاستمدار مناسب را نمی شناسم، ذهن ناخودآگاه شما از این افکار منفی اشباع شده است و مطابق با آن پاسخ می دهد. شما در واقع مانع از منافع خود می شوید. در نتیجه کمبود، محدودیت و ناامیدی را وارد زندگی خود می کنید. وقتی موانع، مشکلات و تأخیرهایی را در ذهن آگاه خود راه می دهید، شما خرد و شعور ذهن ناخودآگاه خود را نادیده می گیرید. شما در حقیقت می گویید که ذهن ناخودآگاه شما نمی تواند مشکل شما را حل کند. این امر منجر به مشغله ذهنی و عاطفی و به دنبال آن بیماری و تمایلات روان رنجوری می شود. برای تحقق بخشیدن به آرزوی خود و غلبه بر ناامیدی خود روزانه چندین بار جسورانه تصدیق کنید: هوش بی‌نهایت که این اشتیاق را به من بخشید، برنامه کاملی را برای آشکار کردن آرزوی من هدایت، راهنمایی و برای من آشکار می کند. ذهن ناخودآگاه من اکنون در حال پاسخ دادن است و آنچه که من احساس می کنم و ادعا می کنم بدون وجود تعادل، توازن و تعادل فکری در خارج بیان می شود. اگر بگویید چاره‌ای نیست، من گم شده‌ام، هیچ راهی برای خروج از این معضل وجود ندارد، من ناکام و اسیر شده‌ام، از ذهن ناخودآگاه خود هیچ جواب یا پاسخی دریافت نخواهید کرد. اگر می‌خواهید ذهن ناخودآگاه برای شما کار کند، درخواست صحیحی به آن بدهید و با او همکاری کنید. این همیشه برای شما کار می‌کند. این در حال کنترل ضربان قلب شما و همچنین تنفس شما است. این بریدگی انگشت شما را
التیام می‌بخشد و تمایل آن نجات دهندگی است. برای همیشه به دنبال مراقبت از شما و حفظ شماست. ذهن ناخودآگاه شما ذهنیت خاصی دارد و در عین حال الگوهای فکری و تصویری شما را میپذیرد. هنگامی که به دنبال پاسخ به یک مسئله هستید، ذهن ناخودآگاه شما پاسخ خواهد داد، اما انتظار دارد شما در ذهن آگاه خود به یک تصمیم و قضاوت واقعی برسید. شما باید تصدیق کنید که پاسخ در ذهن ناخودآگاه شماست. با این حال اگر بگویید فکر نمی کنم راهی وجود داشته باشد، من تماماً آشفته و گیج شدم. چرا جوابی نمیگیرم؟ شما دعای خود را خنثی می کنید، مانند سربازی که درجا می زند به جایی نمی رسد. هنوز عامل پیشرفت ذهنتان است. آرام باشید، رها شوید و بی سر و صدا تایید کنید. ذهن ناخودآگاه من پاسخ را می داند. اکنون به من پاسخ می دهد. من تشکر می کنم زیرا می دانم هوش بی نهایت ذهن ناخودآگاه من همه چیز را می داند و در حال کشف کامل است. اکنون به من پاسخ بده. اعتقاد واقعی من اکنون عظمت و شکوه ذهن ناخودآگاه من را آزاد می کند. من خوشحالم که چنین است. مرور موارد برجسته. 1. خوب فکر کنید، به دنبال آن خوب می آید. بد فکر کنید، به دنبال آن بد می آید. شما همان چیزی هستید که در طول روز می کنید. 2. ذهن ناخودآگاه شما با شما بحث نمی کند. آنچه ذهن آگاه شما تصویب می کند می پذیرد. اگر بگویید من توانایی پرداخت آن را ندارم، ممکن است درست باشد، اما آن را نگویید. یک فکر بهتر را انتخاب کنید، تصویب کنید. من آن را خریداری می کنم. من آن را در ذهن خود قبول می کنم. 3. شما قدرت انتخاب دارید. سلامتی و خوشبختی را انتخاب کنید. می توانید دوستانه رفتار کنید یا دوستانه رفتار نکنید. همکاری، شادی، صمیمی بودن، دوست داشتنی بودن را انتخاب کنید و همه دنیا به آن پاسخ خواهند داد. این بهترین راه برای رشد شخصیت شگفت‌انگیز است. 4. ذهن آگاه شما نگهبان دروازه است. عملکرد اصلی آن محافظت از ذهن ناخودآگاه شما در برابر برداشت‌های غلط است. باور کنید که اتفاق خوبی میتواند بیفتد و اکنون اتفاق میافتد. بزرگترین قدرت شما ظرفیت انتخاب شماست. خوشبختی و فراوانی را انتخاب کنید. 5. پیشنهادها و گفته‌های دیگران قدرت صدمه زدن به شما را ندارد. تنها قدرت حرکت اندیشه خود شما است. می توانید افکار یا گفته‌های دیگران را رد کنید و خوبی‌ها را تایید کنید. شما قدرت انتخاب نحوه واکنش خود را دارید. 6. آنچه میگویید را تماشا کنید. شما باید پاسخگوی هر کلمه بی اساس باشید. هرگز نگویید من شکست خواهم خورد، کارم را از دست خواهم داد، نمیتوانم اجاره خانه را پرداخت کنم. ذهن ناخودآگاه شما نمیتواند شوخی کند. این باعث میشود همه این چیزها اتفاق بیفتد. 7. ذهن شما بد نیست. هیچ نیرویی از طبیعت بد نیست. این بستگی به نحوه استفاده از قدرت‌های طبیعی دارد. از ذهن خود برای برکت، شفا بخشی و الهام بخشیدن به همه مردم در همه جا استفاده کنید. 8. هرگز نگویید نمیتوانم. با جایگزینی موارد زیر بر این ترس غلبه کنید. من میتوانم همه کارها را از طریق قدرت ذهن ناخودآگاه خودم انجام دهم. 9. شروع به فکر کردن از موضع حقایق و اصول ابدی زندگی کنید و نه از موضع ترس، جهل و خرافات. اجازه ندهید دیگران فکر شما را برای شما انجام دهند. افکار خود را انتخاب کنید و خود تصمیم بگیرید. 10.
شما ناخن روح خود یعنی ذهن ناخودآگاه و سرنوشت خود هستید. به یاد داشته باشید شما توانایی انتخاب را دارید. زندگی را انتخاب کنید، عشق را انتخاب کنید، سلامتی را انتخاب کنید، خوشبختی را انتخاب کنید. 11. هرچه ذهن هوشیار شما واقعیت فرض کند و باور کند، ذهن ناخودآگاه شما آن را میپذیرد و عملی میکند. به خوششانسی، هدایت الهی، عمل صحیح و همه برکات زندگی ایمان داشته باشید. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.